کنافه یا کنوفه یه دسر خیلی خیلی خوشمزه و پرطرفدار ترکیه. سلام، تارا هستم. سلام، سارا هستم. آموزش یه دسر خیلی خوشمزه ترکیه رو داریم براتون. حتما کانال ما رو سابسکرایب کنید. بعدن فرق کنین که من و مامانم بریم یه عالمای غذای خوشمزه درست کنیم. بریم و شروع. کف قالبم رو من با سس کارامل، شما میتونید با شیره خرما یا شیره انگور و یا سس شکلات، اینها به خاطر اینه که رنگ کنافه من وقتی که از قالب برمیگردونم یه رنگ خوش رنگی باشه. من کرم رو با سس کارامل قاطی میکنم و کامل قالبم رو باهاش پوشش میدم، طوری که حدوداً مثلا 1 سانت از کره به تمامی کف قالبم پوشش داده شده باشه. این کار رو با حوصله انجام بدیم و با دقت که همه جای قالب به 1 میزان کره داشته باشه و اینی که حدوداً 1 سانت تا 2 سانت کره کف قالبتون داشته باشید. خب الان رشته های کادایفم رو میخوام به قالبم اضافه کنم. ببینید رشته های کادایف مرطوب رو حتما خریداری کنید یا اگر خشک خریدید حتما با آب اسپری کنید توی مایتابه و روی شعله گاز یه مقدار اونو تفت بدید که حالت مرطوب رو داشته باشه و از اون حالت خشکی در بیاد. رشته ها رو کاملا از هم باز میکنم و کف قالبم حسابی فشرده میکنم. خیلی با حوصله این کار رو انجام بدین و جاهایی که میبینید خالی داره یا بلندتره یا جایی که رشته کاداف کمتر وجود داره رو حسابی پوشش بدین. با کف دستم فشار بدین که رشته ها کاملا به کف قالب بچسبه و منسجم شه. خب تو این رسیپی که من دارم من میخوام سرشیر داشته باشم، یعنی پنیر و سرشیر رو حالت فیلینگ یا لایه میانی کنافم اضافه کنم. پس سرشیر رو من با پودر پسته مخلوط میکنم و روی رشته‌های کادایفم کاملا پهن میکنم. خب این به دلخواه، یعنی شما اگر دوست نداشتین میتونید این کار رو نکنید و فقط این پودر پسته و پنیر موزارلا رو فقط استفاده کنید. پهن میکنم که همه جا از این سرشیر داشته باشه و 1 دست کف قالبم پوشش پیدا کنه. شروع میکنم پنیرهای توپکی موزارلا رو با دست باز میکنم، از هم جدا میکنم و کف قالبم میچینم. حتما حدود 1 سانت تا 2 سانت یا بیشتر هم این پنیرها از لبه قالبتون فاصله داشته باشه که موقع سرو راحت جدا بشه از قالبتون. از پسته های مغز شده و کاملا سالم استفاده میکنم به دلیل اینکه وقتی میخواین این دسر رو بخورین، وقتی که زیر دندون میره یه حس لذت بخش و خوشمزه رو داره. من از پسته سالم مغز شده هم بین لایه کنافم استفاده میکنم. خب الان میخوام لایه دوم رو بذارم. میام از سس کارامل و کره با رشته کادایفم مخلوط میکنم و لایه بعد رو به همون صورت روی پنیرهای موزارلا میذارم. و با کف دست کاملا فشار میدم که همه جا به صورت یک نواخت پخشه و به همدیگه منسجم شه. خب وقتی که به این صورت کاملا منسجم و 1 دست شد، میذاریم داخل فر. من فرم رو روی حرارت 180 درجه میذارم
زمانش رو نمیگم چون فرها با هم دیگه متفاوته. تا زمانی که دورش کاملا برشته شد و شما نگاه کردین دیدین کاملا کنافتون دورش برشته شده، یعنی اینی که آماده است. خب میریم برای درست کردن شهد کنافه. ببینید به دلخواه یا با شیر میتونید این شهد رو درست کنین یا با آب. فقط اگر میخواین با آب شهدتون رو درست کنین به ازای هر 500 گرم آب شما 1 کیلو شکر میخواین. من میخوام با شیر درست کنم و چون شیر عسل هم میخوام بهش بزنم، پس حدوداً 250 گرم شکر رو با حدوداً نصف لیوان شیر با هم دیگه قاطی میکنم و میذارم روی حرارت. یه نکته هم بهتون بگم، اگر میخواین با شیر این شهد رو درست کنین تا زمانی که شیرتون به جوش نیامد، یعنی نباید غل بخوره، باید حرارت رو خاموش کنید. ولی اگر میخواید با آب درست کنید اجازه میدین که کاملا شهدتون غل بخوره. حدوداً 1 ربع زمان برد و من دسرم کاملا دورش طلایی شده. کنافم رو در میارم و میخوام شهدم رو بهش اضافه کنم. البته این به ذائقه خودتون بستگی داره. اگر خیلی شیرین دوست دارین شهد رو زیاد اضافه کنید، ولی اگر کم شیرین دوست دارین میتونید از شهد نگه دارین، همه شهد رو استفاده نکنین. 2 hours later. و نکته دیگه که باید بهتون بگم، اگر میخواین از شهدی استفاده کنید که توش شیر داره، حتما باید وقتی که باقلواتون یا دسرتون یا همون کنافتون رو از فر در میارین و کاملا داغه، شهد رو بهش اضافه کنید. ولی اگر با آب هستش نه فرقی نمیکنه که دسرتون گرم باشه یا سرد باشه. خب کنافه ما تموم شد، کاملا برشته شده. نگم از عطر و بوی خیلی خیلی خوشمزه است. بله خیلی بوی خیلی خوبی میده. خیلی خوش گذشت تو آشپزی من که خیلی بهم خوش گذشته. مرسی. الان بریم برش بزنیم بدیم تارا تست کنه ببینیم چجوری شده. بله. به به. به نظر خیلی خوشمزه میاد. حتما همینطوره. بله. خب تارا اول فوت میکنه چشم. که نکنه داغ باشه. بفرمایید خودت میخوای. بس دیگه کافیه نظرم مامان؟ خیلی خوبه. آره تستش کن. عبرت همش رو بخور. داغه؟ یه داخل داغ. خیلی خوبه. انقدر خوبه که من میخوام همه رو بخورم. خب حتما کانال ما رو سابسکرایب کنید، لایک کنید. از طریق کامنت هم جوابگوی همه سوالاتتون هستم. مرسی که هستید. مرسی. خداحافظ.